شلوار بگ مناسب فصل تابستونه، مخصوصا این مدل که خیلی راحته، پاخور خیلی زیبایی داره و مستقیم روی پارچه برش میخوره. اگر دوست دارین این مدل شلوار بگ رو داشته باشین تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برای این شلوار بگ من میخوام الگو رو مستقیما روی پارچه بکشم و برش بزنم. تا دور باسن سطح شما به یک قد شلوار به اضافه 15 سانت اضافه تر پارچه احتیاج دارین. اگر قد شلوارتون 100 هست، 100 رو به اضافه 15 میکنیم، میشه 1 متر و 15 سانت پارچه نیاز داریم. اگر که دور باسن شما بیشتر از 100 بود، شما به 1.5 قد پارچه احتیاج دارید. یعنی قد شلوارتون رو هر چقدر که بود بعد ضرب در 1.5 کنین. مثلا اگر دور باسنتون 120 و قد شلوارتون 100 رو ضرب در 1.5 میکنید که میشه 1.5 متر پارچه شما احتیاج داریم. پارچه‌ای که برای شلوار بگ مناسبه، پارچه‌ای که یک مقداری ریزش داشته باشه. حالا مد نظر من و منظور من ریزش خیلی زیاد نیست، یک مقدار ریزش که پارچه ما آهار نداشته باشه. یعنی شما از پارچه‌های خشک و آهاردار برای شلوارهای بگ سعی کنید استفاده نکنید. مثلا از پارچه‌های فاستونی سعی کنید برای شلوار بگ استفاده نکنید، چون شلوار بگ گشاده. اگر پارچه‌تون هم خشک باشه یک حالت پف میسته. من الان دارم از پارچه لینن استفاده میکنم. شما میتونید از انواع پارچه های لینن، کرپ ها و یا شانتون استفاده کنین و حتی میتونین از پارچه های گرم بالاتر برای فصل پاییز زمستون هم استفاده کنین، چون تنخور خیلی زیبایی داره این شلوار. اولین کاری که میکنم میام پارچه رو یه بار ترکیش رو روی ترکی میذارم و دلاش میکنم، بعد دوباره دلا رو دلا میکنم که بشه چهارلا. الان این قسمت چهارلای بسته است، این قسمت چهارلای بازه. خط بالا رو، قسمت بالای پارچه رو وقتی که چالا کردم سرکجیشو مثل همیشه میگیرم، قیچی میکنم. از اون قسمت بالا که صاف کردم به اندازه 4 تا 5 سانتی متر پایین میام و یک خط صاف میکشم. این خط از این به بعد میشه خط معیار و مبنای ما که بقیه کارامون رو بر اساس این خط انجام میدیم. از همین خط بالا که کشیدم سر متر رو میذارم و به اندازه قد شلوار پایین میام. قد شلوار هر چقدر که خواستم باشه به همون میزان پایین میام، علامت میزنم و یک خط صاف میکشم به گوشه مقابل پارچه. حالا از همین خط معیاری که دارم میخوام بلندی فاقم رو علامت بزنم. به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 1 یا 2 سانت آزادی میام پایین و علامت میزنم. ببینین تعجب نکنید که بگید حالا 1 یا 2 عدد کمیه. این شلوار کمریش هنوز حساب نشده، بعدن کمری 4 یا 5 سانتی متری به بالا دوخته میشه، اون هم به ارتفاع فاقتون اضافه میکنه. اما اگر که شما الان این شلوار یک فاق معمولی داره، نه خیلی بلنده نه کوتاهه، اما اگر که شما شخصی هستین که شکم برجسته دارین و کش شلوار رو بالای شکمتون میبندین، این مقدار 1/4 دور باسن رو میتونید به اضافه 3 یا حتی 4 هم بکنین که دیگه فاق بلند باشه و موقعی که کش رو بالای شکمتون میذارین فاقتون تنگ نشه. پس میام دور باسن رو تقسیم بر 4 میکنم. مثلا دور باسن اگر 100 باشه تقسیم بر 4ش میکنم، میشه 25. به اضافه 1 یا 2 سانت آزادی میکنم، سر متر رو میذارم اینجا و علامتم رو میزنم و بعد این علامت رو به صورت یک خط صاف میکشم به سمت مقابل. من باید برای این شلوار زاپاس دوخت در نظر بگیرم. این قسمت هایی که دلای بازه مشکلی نداره، این قسمت هایی که دلای بسته است باید زاپاس دوختش رو مشخص کنم. اگر که میخواید 1 سانتی متر زاپاس دوخت بذارید، 1 سانت، یا اگر خواستید 1.5 سانت، هر چقدر که خواستین از خط بالا و پایین علامت بزنیم. الان 1.5 سانت میام و علامت میزنم. از این قسمت به بعد الگوی شلوارم رو میکشم. این قسمت ها میشه برای برش و زاپاس دوختن. روی خط پایینی از این قسمت که دیگه گفتم از اینجا به بعد این تکه میشه برای زاپاس دوخت و کاریش ندارم. از اینجا به بعد به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 2 الی 3 سانتی متر جلو میرم و علامت میزنم که این قسمت میشه برای فاق. الان این خط دوم خط فاق من هست. پس به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه من 2 سانتی متر علامت میزنم. همین علامت رو به بالا هم میزنم. مجدد از این نقطه، از این 1 سانتی که اومدم داخل، هر مقدار روی خط پایینی
اومدم همون مقدار رو اینجا هم میام و علامت میزنم. این دوتا نقطه رو به هم دیگه وصل میکنم و کادر بالای شلوار من تقریبا میشه گفت که قسمت بالاش آماده است. حالا از این خط به بعد من میام به اندازه 1/10 دور باسن. من اول الگوی پشت رو طراحی میکنم. به اندازه 1/10 دور باسن جلو میرم و علامت میزنم. دور باسنم هر چقدر که هست تقسیم بر 10 میکنم. اینجا علامت میزنم. این قسمت شد 1/10 دور باسن. هر چقدر اینجا بود روی این خط هم علامت میزنم. یعنی این فاصله با این فاصله یکیه و هلال فاق پشت رو طراحی میکنم. موقعی که میخواین هلال فاق رو طراحی کنید مستقیم از اینجا نیایید تیزش کنید، چون بعد وقتی که فاق‌ها رو به هم دوختید این قسمت تیزی بد وای میسه. شما باید به اندازه 1 الی 2 سانتیمتر روی این خط بغلطین و بعد بیاید هلال فاقتون رو طراحی بکنید. و هلال فاقی که میکشید نه خیلی تو پر باشه نه خیلی تو خالی باشه که جلوی شلوارتون یا پشت شلوارتون حالت بغلی نداشته باشه. خب حالا من میام روی خط بالا از این خطی که کشیدم به اندازه 1.5 سانت داخل میشم و این علامت رو وصل میکنم به انتهای فاقم که دیگه یک فاق شیبدار و کاملا یک دستی داشته باشم. این باعث میشه که پشت شلوارتون حالت پف نیسته. حالا یه نکته مهمی که باید بهش خیلی توجه کنید اینه که شما در تمام شلوارهایی که قرار نیست براشون زیپ دوخته بشه و قرار شلوار کمرکش باشه باید اندازه دور کمرتون از 1/4 دور باسنتون حداقل 1 یا 2 سانتیمتر بیشتر باشه. پس اگر شما اومدین روی خط فاق به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 1 سانتیمتر جدا کردین، ممکنه شما تو بعضی از آموزش ها ببینید که میگن این خط فاق رو به اندازه 1/4 دور باسن به اضافه 1 جدا بکن. دیگه اینجا اجازه نداری این 1.5 سانت رو داخل بشی و خط فاقت همین خط صاف میشه. این خط اولیه میشه. چرا؟ چون اگر اینجا 1.5 سانت شما بیایید و از این فضا کم بکنین، این اندازه‌ای که اینجا به دست میاد، این اندازه‌ای که اینجا میمونه از 1/4 دور باسنتون کوچیک‌تره. شلوار از پاتون بالا نمیره. شما شلوار رو میدوزید، شلوار خیلی زیباست ولی قابل استفاده نیست، چون اصلا این فضا قابل اومدن بالا از باسن شما نیست. پس خیلی به این نکته توجه کنید. یک جوری باید این فضا رو تنظیم کنین که در نهایت این فضایی که این بالا میمونه از 1/4 دور باسنتون بیشتر باشه. الان چیزی که برای من اینجا میمونه، چون 1.5 داخل شدم، میشه 1/4 دور باسن به اضافه نیم که چون توی 1/4 در کل میشه از دور باسن 2 سانت بیشتر و این شلوار خیلی راحت بالا کشیده میشه. این نکته خیلی مهمه و در تمام شلوارهایی که قرار کمرکش باشن بهش توجه کنید. حالا من میام از این نقطه تا این نقطه رو اندازه میزنم. هر چقدر که بود نصفش رو پیدا میکنم. الان نصفش برای من میشه اینجا. همین علامت رو قسمت پایین هم پیدا میکنم. یعنی میذارم تا این گوشه ببینم چقدره. همین علامت رو اینجا هم پیدا میکنم و به صورت یک خط صاف این دوتا علامت رو به همدیگه وصل میکنم. حالا این خط رو به بالا هم میتونم امتداد بدم که بتونم خط راستا رو تا بالا هم داشته باشم، چون ما با این خط کار داریم بعداً توی مراحل دوخت. این خط باید به تکه های بعدی شلوارتون هم منتقل بشه. خب حالا میام فاصله خط فاق تا خط دمپا رو، این خط راستایی که دارم رو اندازه میزنم. سر متر رو میذارم اینجا تا پایین رو اندازه میزنم. الان برای من 71 نصفش رو پیدا میکنم، علامت میزنم و به طرفین به سمت چپ و راست به صورت یک خط صاف میکشم. برای اینکه خط دقیق باشه علامتی که اینجا زدم این فاصله رو از این پهلو هم دوباره علامت میزنم که خطی که میکشم یه خط صاف باشه. از اینجا هم علامت میزنم و بعد نقاط رو به هم دیگه وصل میکنم.
حالا روی خط زانو شما باید مقدار 1/4 دور زانوتون رو علامت بزنید. 1/4 دور زانو رو چجوری علامت بزنم؟ میام متر رو حلقه میکنم دور زانو، در حالتی که ایستادم متر رو میذارم دور زانو. از اونجایی که این شلوار یه شلوار راحته، یک شلوار آزاده، شلوار بگه، در قسمت زانو و دمپا ما آزادی زیادی داریم توی شلوار. میتونید مثلا از طرفین خودتون بگین میخوام 15 از این ور 15 از این ور خارج بشم، دور زانوم بشه 60 تا. یا نه میخوای دقیق تر باشه، بدونی چقدر واقعا میخوای اندازه بزنی، دور زانوت متر رو حلقه بزن. به این صورت متر رو یه مقدار دور زانوت حلقه بزن، ببین چقدر گشادی خوبه. مثلا اینجوری وقتی حلقه بزنی زانوت هم داخلش باشه، متوجه میشی مثلا میگی انقدر گشادی برای دور زانوی شلوار من خوبه. عددش هر چقدر که بود رو تقسیم بر 4 میکنیم. من میخوام گشادی دور زانوم 52 باشه. وقتی تقسیم بر 4 بکنم میشه 13. 1/4 رو از این محل طلاقی به سمت راست و به سمت چپ علامت میزنم. یعنی از این سمت 13 سانت علامت میزنم، از این ورم 13 سانت علامت میزنم که این دوتا علامت میشه 26 که 26 میشه 1/2 دور زانوی من. پس 1/4 این ور، 1/4 هم این ور. حالا میایم روی خط دمپا. روی خط دمپا هم همون کاری که برای زانو کردیم برای دمپا انجام میدیم. هر چقدر که خواستین گشادی باشه 1/4 رو به سمت راست و 1/4 رو به سمت چپ علامت میزنید. اما اگر دوست دارین که شلوار شما به صورت یک شلوار یک تکه باشه، از زانو به پایین به یک اندازه باشه گشادیش، که خیلی زیباتر هم هست، البته خب سلیقه‌ایه، هر چقدر اینجا علامت زدید اینجا هم علامت بزنید. حالا اگر دوست داشتین بیشتر باشه خب بیشتر علامت میزنید. اگر دوست داشتین دمپاتون کمتر از زانوتون باشه خب کمتر علامت میزنید. اما یه نکته رو توجه کنین، اگر خواستین دمپای شلوارتون از زانوتون تنگتر باشه، این تنگ شدن رو زیاد نکنید. مثلا اگر اینجا رو من 13 علامت زدم، اینجا رو تا 12 تا علامت بزنم، چون اگر این قسمت کم باشه این قسمت زیاد باشه، فرم شلوار شما حالت خمره‌ای پیدا میکنه و اصلا شلوار زیبایی نمیشه. خب حالا من میخوام این قسمت ها با هم دیگه یک اندازه باشن. از این خط وسط مجدد 13 علامت میزنم، از اینجا هم 13 علامت میزنم. حالا دیگه علامت ها رو با هم دیگه وصل میکنم. این علامت رو به این علامت، این علامت رو به این علامت. درز داخل فاق پا رو، این قسمت رو با یه هلال ملایم، هلالی که خیلی، حالا میتونید با دست هم طراحیش کنید، خیلی حالت گودی نداشته باشه، یه مقدار فقط یه فرم بهش بده کافیه، از حالت خط صاف بودنش خارج بشه، چون توی اوریب قرار داره و اگه بخوایم به صورت یک خط صاف بکشیمش زیاد جالب در نمیاد. یه مقدار خیلی کم من اینو میام هلالش میکنم. انتهای هلالتون هم محل اتصالش به پایین باید صاف باشه، حالت تیزی یا بوقی نداشته باشه. به این صورت ببینین هلال زیاد مشخص نیست که هلاله، ولی خط صاف هم نیست. این قسمت رو هم به اینجا وصل میکنم و قسمت جلوی شلوار شما، قسمت پشت شلوار شما تمام میشه. ببینین اینجا که میخوام وصل کنم اینجا نوک‌تیزی نداشته باشه، یه مقدار صاف و بعد به این صورت. هیچ قسمت از لباس ما نباید زاویه دار باشه، مگه اینکه حالا مدل سازی خاصی ما روی لباسمون انجام داده باشیم. دور تا دور این شلوار رو برش میزنم، ولی باید توجه کنید قسمت درز داخل پا و بیرون پا میتونه 1 یا 1.5 سانت زاپاس داشته باشه. قسمت فاق هم همینطور. برای قسمت پایین 2 تا 3 سانتی متر زاپاس دوخ بذارید که اگر از قد شلوارتون مطمئن نیستین و کوتاه بود جا برای بلندتر کردنش باشه. اما برای قسمت بالا رو اصلا زاپاس دوختش رو برش نمیزنیم، به همین صورت. ببینید قسمت بالا رو با این فضا برش میزنیم. ببینید من اینجا زاپاس 1 سانت رو گذاشتم، اینجا رو قیچی میکنم که بدونید منظورم چیه.
بالا رو به همین صورت میذارم. اینجا رو با زاپاس 1 سانت قیچی میکنم، دور تا دور رو هم زاپاس 1 یا 1.5 میذارم، برش میزنم. پس این قسمت بالا رو نگه دارید. این خط رو اگه تا بالا بکشین، این قسمت بالا رو نگه دارید. قسمت بالا رو دوریز نکنین که در ادامه بهتون میگم باید چه کارش کنیم. برشم رو زدم. ببینید این تکه بالا رو هنوز قیچی نکردم چون باهاش کار دارم. حالا اولین کاری که میکنم اینه که میام اینجا خط زانو رو یه چرت میزنم، چون بعد خط زانو رو من در هر 4 تا تکه شلوارم داشته باشم. اینجا هم یه چرت میزنم. خب حالا 2 تا از این تکه ها میشه برای قسمت جلو، 2 تاش میشه برای قسمت پشت. حالا 2 تکه رو خیلی آروم بدون اینکه تنظیماتش به هم بخوره رو میذارم کنار. خب این 2 تکه رو میخوام برای قسمت پشت در نظر بگیرم. اون خطی که بالا داشتم رو اینجا کشیدم. ببینید ابتدای کار چقدر از اون بالا فاصله دادین. من 4 سانتی متر فاصله دادم، اومدم پایین خط راهنما رو کشیدم. الان 4 سانتی متر رو اینجا دارم. ببینید منظورم این خطه، از اینجا تا گوشه کار من 4 سانتی متره. 4 سانتی متر هم از اینجا اومدم پایین خطش رو کشیدم. خب حالا میخوام این تکه برای قسمت پشت باشه. چه کار میکنم؟ از این گوشه فاق به اندازه 3 سانتی متر میرم بالا. ما برای همین اینجا 4 سانتی متر گفتم، 4 یا 5 سانتی متر فضا بذارید. ببین از این گوشه، از این خط به اندازه 3 سانتی متر میرم بالا. این 3 سانتی متر رو وصل میکنم به این گوشه پهلوی شلوار. پس از سمت فاق میرید بالا. چرا؟ چون باید فاق شلوار شما در قسمت پشت بزرگتر از قسمت جلو باشه که موقع نشست و برخاستن شلوارتون از قسمت پشت پایین کشیده نشه. خب این رو میام وصل میکنم به این قسمت. اما ببینید اینجوری خط صاف وصل نمی کنم. ما روی بدنمون هیچ خطهایی که به صورت دور تا دور بدنمون هستن، مثل خط کمر، خط شلوار، اینها هیچ کدوم خط صاف نیستن، خطهای منحنی هستن. پس من اگر بیام این خط رو به صورت صاف بکشم، چون این اولا که من خطهای بدنم به صورت صاف نیستن، خطهای عرضی اندام رو میگم، به صورت خط صاف نیستن، به صورت یک خط منحنی هستن. حالا این پارچه هم این قسمتش تو اوریب قرار داره. من اگر قرار اینو به صورت خط صاف وصل بکنم، کمری شلوارم زیاد جالب در نمیاد. پس میام به صورت یک منحنی ملایم. خیلی نمیخوام منحنی باشه، یه چیزی باشه که از حالت صاف بودنش خارج بشه، بیاد و نزدیکای این خط پایینی، ببینید بیاد و نزدیکای این خط دیگه 0 بشه به این صورت. خب حالا میام زاپاس 1 سانت میذارم و قسمت بالا رو قیچی میکنم. الان من برای این قسمت بالا، پس ببینید من 4 سانت 5 سانت از بالا گفتم جا بذارید برای همه این کارها. این کار داریم برای چی انجام میدیم؟ این کار داریم برای قسمت پشت شلوارمون انجام میدیم. روی 2 تکه‌ای که ببینید 2 تکه است، روی 2 تکه‌ای که برای پشت شلوار در نظر گرفته بودیم. خب حالا این رو من قیچی میکنم. زاپاس 1 سانت گذاشتم. برای قسمت جلو ما دیگه احتیاج نداریم که فاق رو بلندتر بکنیم. پس این فضا اضافه است. فقط کافیه به اندازه 1 سانت زاپاس دوختی که دارم علامت بزنم اینجا. الان من 1 سانت دارم زاپاس دوخت میذارم از اون خط راهنما و مبنا و قسمت بالا رو قیچی میکنم. پس ببینید این برای قسمت جلو دور ریز شد. این اولین تغییر قسمت جلو نسبت به قسمت پشت. خب تغییر بعدی که باید بدیم روی قسمت فاقه. ما برای قسمت پشت اومدیم از این خط به اندازه 1/10 دور باسن جلو رفتیم و علامت زدیم شد فاق پشت. توی شلوارهای معمولی فاق پشت به اندازه 1/10 دور باسنه، فاق جلو نصفشه، یعنی به اندازه 1/20 دور باسنه. اگر این شلوار یه شلوار معمولی بود، یه شلواری که یک مقدار توی رونها جذب بود، شما این خط رو، این فاصله رو میمدین تقسیم بر 2 میکردین، وسطش رو پیدا میکردین. این وسطش میشد مثلا اگر اینجا باشه، این وسطش میشد فاق جلو. اما چون شلوار بگه و من نمیخوام فاقش اون
جذب بودن رو داشته باشه، میخوام یه مقدار راحت باشه، یک مقدار از قسمت فاق آزادی داشته باشه، میام و از این از این انتهای فاق به اندازه 2 الی 3 سانتی متر، 3 سانتی متر خوبه، به اندازه 3 سانتی متر میام به سمت داخل و این مقدار میشه فاق جدید من. ببینید پس چون شلوار بگ من این کار رو میکنم، اگه یه شلوار معمولی بود اصلا این کار رو نمی کردم. حالا به کمک یک خطکش منحنی میام و این نقطه رو به خط زانو وصل می کنم. یا از خطکش منحنی استفاده کنید یا از دستتون، یک مقدار منحنی داشته باشه. حالا فاق جدید رو هم طراحی می کنم. 1 سانت زاپاس دوخ براش میذارم و دور تا دورش رو اضافاتش رو قیچی میکنم. و دیگه برش شلوارمون تموم شد. میریم برای مرحله دوخت. برای دوخت این شلوار من میخوام از روش شلوارهای راحتی استفاده بکنم که شما دوخت این مدل شلوار و اتوکاریش رو هم یاد بگیرین. اگر خواستین از روشهای معمول استفاده کنین، شما قسمت جلو یا پشت رو میارین، فرقی نمیکنه. الان این قسمت جلو فاقش رو میدوزین، فاق قسمت پشت رو هم میدوزید، بعد در نهایت پهلوها رو میدوزین و درز داخل پا رو میدوزین. اما من میخوام به روش شلوارهای راحتی، یعنی ببینین الان اینجا تکه جلوه، اینجا تکه پشته. میخوام اول تکه جلو و پشت رو با هم دیگه متصل کنم، یعنی اول میخوام هر کدوم از پاها رو جداگونه بدوزم. الان این تکه جلو و این تکه پشت، ببینین تکه ها رو روبروی همدیگه قرار بدید. تکه ها رو روبروی همدیگه قرار بدین که بدونین کدوم تکه رو بعد به کدوم قسمت بدوزین، جا به جا و برعکس ندوزین. الان این تکه جلوه، این تکه پشته، این دوتا رو برمیدارم. ببینین رو فاقاشون رو نگاه کنین، روبروی هم گذاشتم. این دوتا رویی میشن با هم دیگه، این دوتا زیری هم میشن با هم دیگه. حالا دوختش به چه صورته؟ یکی از تکه ها رو میذارم رو، الان ببینین اینجا پشته که من خط کشیدم، اینجا روی شلواره. روی شلوار رو میذارم، اون یکی قسمت رو هم رو میذارم. الان رو به رو قرار داره. شما اگر تکه هاتون رو برعکس بذارین، این رو به روه با همدیگه جور در نمیاد. اینها رو روی همدیگه میذارم، از قسمت پهلو اینها رو قشنگ مرتب فیکس میکنم. ما نقاط موازنه داشتیم، خط زانو رو چرت زدم، خط زانو رو روی خط زانو میذارم. حتما این کار رو بکنین وگرنه شلوارتون تاپ برمیداره توی پاتون. اگر که خطوط زانو رو روی همدیگه نذارین، از این سمتم خط زانو روی خط زانو فیکسش میکنم. حالا میرم این قسمت پهلو رو از بالا تا پایین اینجا رو میدوزم، قسمت درز داخل پا رو هم میدوزم، اون یکی سمت رو هم همینطور. این میشه برای یک پا، اون هم میشه برای یک پای دیگه. دوختش ساده است، دوختش رو انجام میدم و برمیگردم. درز ها رو دوختم، تمیز دوزیش رو با سردوز انجام دادم. این قسمت ها رو ببینید اضاف داره، این الان قسمت پشته که به سمت من قرار داره. این به خاطر اختلاف فاق جلو و پشته و باید باشه. اگر دیدین همچین حالتی روی شلوارتون هست نگران نباشین، چون ما فاق قسمت پشتمون بزرگتر بود از فاق قسمت جلو، پس این باید باشه که بعد حجم باسن رو کاور بکنه و دیگه شلوارتون از قسمت پشت تنگ نباشه. خب حالا بعد یه اتو انجام بدم. یک بار در حالتی که درز به صورت بسته است اتو میزنم به این صورت. یک بار هم از ژانت، یا میتونین اگر ژانت ندارین به این صورت شلوارتون رو باز بکنین روی میز اتوتون. ولی اگر که بتونید یک سری از ژانت ها رو تهیه کنید، اگر که میخواین مداوم خیاطی کنید، خیلی کارتون رو راحت میکنه، چون از نظر من خیلی از ایرادهای کار رو اتوکاری خوب میتونه بپوشونه. خب شلوار رو میذارم توی ژانت، اون درزی رو که میخوام اتو کنم و به سمت پشت میخوابونم درزو. معمولا درزها رو ما به سمت پشت میخوابونیم. پارچه من پارچه نازکیه، برای همین اومدم درز رو به صورت یک تکه
دوخ زدم و سردوز کردم. پس درز من یک درز یک سر است. اگر شما پارچتون ضخیم بود، مثلا لیلن گرم بالا بود یا مثلا مازاراتی یا کرپ باربی هایی که یک مقدار ضخیمن یا از پارچه های ضخیم‌تر برای فصل پاییز استفاده کردین، این درز باید به صورت درز باز باشه. یعنی نباید اینجوری درز یک سره باشه. درزها رو جدا جدا باید سردوز کنید به صورت درز باز. خب میخوام بعد اون موقع دیگه شما ببینید درز باز یعنی این شکلی. یعنی وقتی اتو میخواین بزنین اینجوری بازش میکنین، اتو میزنین. به این میگن درز باز. ولی خب الان اگر درز بسته باشه میخوابونمش به سمت پشت و اتو میزنیم. خب اون سمتش رو هم این ور رو هم این یکی درز رو هم اتو میزنم و میام برای مرحله بعدی اتوکاری. مرحله بعدی اتوکاری خط اتوه. به دو صورت میتونیم این کار رو انجام بدیم. الان این خط اتو رو من منتقل کردم به قسمت پشت پارچه. میتونید این خط اتو رو بیارید منتقل کنید به سمت روی پارچه، یا به روش سوزن زدن یا ابتدا و انتهای خط اتو رو چرت بزنید به این صورت از سمت رو. فرض کنید الان ببینید اینجا الان سمت روه. ابتدا و انتهای خط اتو رو مشخص میکنم. الان اینجا میشه و این هم میشه اینجا. این رو به این صورت میذارم و اتو میکنم. راه بهتری که وجود داره اینه که شما باید خط اتوتون رو جوری تنظیم بکنین که دقیقاً فاصلش با درز پهلوی شلوارتون به یک اندازه باشه. شلوار رو به رو بکنید و بعد بیاین درز شلوار رو در قسمت جلو فیکس کنید روی درز شلوار در قسمت پشت. با سوزن قشنگ چک بکنید، زمان بذارید برای این مرحله، چون خط اتو توی چشمه در شلوار شما. از قسمت پایین هم درز رو روی درز میذارم، این دوخت رو روی دوخت میذارم، دقیقاً جوری سوزن میزنم که سوزن از این درز که فرو رفت از درز بعدی بیرون بیاد. ببینین الان از درز بعدی بیرون نیومده، یعنی این خط اتوی من اگر که بخوام اتوش رو بزنم و خطش رو بندازم خط صافی و درستی نیست. پس میارم این رو به این صورت. الان درست شد. از این یکی درز باید از اینجا خارج بشه، باید از این یکی درز خارج بشه. با دقت این دوتا رو تکه ها رو به همدیگه فیکس بکنین که خروجی کارتون خروجی خوبی باشه. دوباره سوزن رو میذارم اینجا، ببینید توی درز چک میکنم که از قسمت پشت توی درز باشه. ببینید کجاست؟ اینجاست. این رو یه مقدار در میارم، جا به جا میکنم، میارم قشنگ توی درز. دوباره سوزن رو از اینجا فرو میکنم توی درز. از قسمت رو باید از توی درز بیرون بیاد. ببینید این شکلی. دقیقاً سوزن باید از توی دوتا درز عبور کنه. دوباره یه ذره دیگه میام بالاتر، به همین ترتیب سوزن میزنم تا بالا. تمام این مسیر رو سوزناشو زدم، درز رو به هم دیگه فیکس کردم. ببینیم فاصله سوزن ها باید کم باشه. از اون روش اول هم که گفتم ابتدا و انتهای خط اتوتون رو چرت بزنید و بعد برگردونین اتو بزنین، از اون روش هم میتونید استفاده بکنید، ولی این روش خب خیلی دقیق تره و تکنیکی تره و من دوست دارم که شما تکنیک های حرفه‌ای دوخت و اتوکاری رو یاد بگیرین و اجراشون بکنید. خب حالا دیگه خیلی راحت اتو میزنم، خط اتوم رو میندازم. الان دیگه مطمئنم که این خط اتو سر جای خودش قرار داره. حتی شما ممکنه موقعی که دارین الگوتون رو میکشین خط اتوتون رو دقیقاً روی جاش رو دقیقاً روی پارچتون مشخص نکرده باشین، ولی وقتی از این روش استفاده میکنید دیگه خیلی راحت و بدون نقص میتونین خط اتوتون رو پیدا کنید. نکته مهم که باید رعایت بکنید اینه که موقعی که دارین شلوار رو اتو میکنید، این شلوار به این صورت از قسمت زانو به پایین به صورت یک خط صاف بود، باید حتما خط کش بذارید. از قسمت زانو تا پایین
که به صورت یک خط صاف بود رو باید خطکش بزنین. الان اینجا رو نگاه کنین، یه مقدار فاصله داره، این رو با دستم میکشم، اتو میزنم. همین ریزه‌کاری‌ها و تکنیکاست که کار شما رو سکه‌دار و حرفه‌ای میکنه. از قسمت بالا دیگه نیازی نیست چون این قسمت حالت اوریب داشت. اون سمت هم همینطور خطکش میذارم. دقیقاً باید از قسمت زانو مماس باشه با لبه خطکش. ببینین قشنگ مماس با لبه خطکش. پس اتوکاریش رو درست انجام دادم. حالا اگر از پارچه های نخی، لینن یا شانتون برای شلوارتون استفاده کردید، بیایید و روی خط اتوتون رو یک دوخت نیش بزنید که بر اثر شستشو یا بر اثر حالا استفاده این خط اتوتون از بین نره. ولی اگر از پارچه های خانواده کرپ مثل مازاراتی، باربی یا کرپ های دیگه استفاده میکنین، اجباری نیست چون معمولا خط اتوی اون پارچه ها از بین نمیره، ولی باز اون هم سلیقه‌ای اگر دوست داشتین برای اونها میتونید دوخت نیش بزنید، ولی برای پارچه های خانواده نخی سعی کنید که حتما دوخت نیش رو بزنید. دوخت نیشش هم نکته داره، بریم پای چرخ نکتهش رو بهتون بگم. دوخت نیش دوختیه که روی این لبه، روی این خط اتو زده میشه، به اندازه 1 الی 2 میل از خط اتوتون فاصله داره. ببینین من دوخت نیش این یکی رو زدم، ببینین به این صورت دوخت رو ببینید چجوریه، به اندازه 1 میل از لبه خط اتوتون فاصله داره. خب حالا دوخت نیش رو که میخواید بزنید باید یه کاری بکنید، باید جوری دوخت نیش رو بزنید که در نهایت وقتی دوختتون انجام شد اون محلی که دوخت زده شده لیویردار نشه. اولین کاری که میکنید اینه که میام و محلش رو زیر سوزن چرخ تنظیم میکنم. ببینین این لبه باید بچسبه به این قسمت داخلی پایه. شما میتونید از پایه نیش دوزی هم استفاده کنید، ولی من از پایه معمولی استفاده میکنم که ببینید با این پایه ها هم میشه دوخت نیش زد. پس ببینید این لبه رو، این لبه خط اتو رو میبرم میچسبونم به این پایه. تمام مدتی که دارم دوختم رو انجام میدم باید چشمم به این لبه باشه که چسبیده باشه به پایه. چشمم رو باید به لبه بدم که بتونم کنترلش کنم. خب حالا موقعی که داریم دوخت انجام میدیم به هیچ عنوان نباید نه از قسمت جلو این قسمت پارچه رو بکشیم، نه از قسمت پشت، بدون هیچ کششی. ببینید خیلی رها و آزاد. مرتب چشمم به سوزن به این پایه و لبه پارچه است که جابجا نشه. از قسمت پشت هم به هیچ عنوان پارچه رو نمیکشیم. پس گفتم نه از قسمت جلو و نه از قسمت پشت پارچه رو نمیکشیم. اما نکته بعدی که باید بهش توجه کنیم اینه که درجه کشش نخ رو موقعی که دارین دوخت نیش میزنین باید زیاد کنین. یعنی نختون نباید صفر باشه. این درجه کشش نخ رو توی چرخهای راست دوز با این پیچ تنظیم میکنیم. توی چرخهای معمولی هم باز یه پیچ داره. تمام چرخها درجه کشش نخ دارن. با اون میتونین درجه کشش نختون رو بیشتر بکنید که یک مقدار نخ شلتر بشه. نکته خیلی مهم دیگه ای که باید بهش توجه کنید اینه که زمانی که دارین دوخت نیشتون رو میزنین، اگر نختون پاره شد، اگر نخ ماسوره تمام شد، اگر که دوختتون دوخت خوبی نبود، شما اجازه ندارین فقط اون محلی که خرابه رو بشکافید. مثلا این قسمت نخ ماسورتون تمام شده یا نختون شکافته شده، پاره شده نختون، نخ رو عوض میکنید، ادامه دوخت رو از همینجا میرین. شما اصلا اجازه این کار رو ندارین. باید کل مسیری که دوختین رو بشکافین، یا اگر مثلا این تکه رو خوب ندوخته بودین مجاز نیستید که فقط این تکه رو بشکافید و دوباره دوخت نیش بزنین، چون دوخت نیش روی کاره، چشم کاره، پس باید تمیز باشه. پس اگر نخ پاره شد، نخ ماسوره تمام شد یا دوختتون دوخت اشتباهی بود، کل مسیر رو باید بشکافین، دوباره از اول دوخت نیشتون رو بزنید. به همین ترتیب تمام قطعه های خط اتو رو من دوخت نیش میزنم. بعد از زدن دوخت نیش حالا اتوش میزنم. برای اتو زدن حتما خطکش رو بذارید که خط اتوتون رو در راستای خودش اتو بزنید. موقعی که داشتیم پارچه رو برش میزدیم بهتون گفتم برای تا دوره باستن سطح شما احتیاج به یک قد به اضافه 15 سانت پارچه احتیاج دارین. برای دوره باستن سطح به بالا شما به 1.5 متر قد شلوار احتیاج دارید.
اگر که دور باسنتون بیشتر از 100 بود، شما باید الگویی رو که ما مستقیما روی پارچه کشیدیم رو اول روی کاغذ الگو بکشید و بعد اون کاغذ الگو رو منتقل کنید روی پارچه‌تون، چون باید اون وقت شلوارهاتون رو به صورت سر و ته بندازین. اگر برای یک سمت اومدین شلوار رو اینجا بالای شلواره به این صورت انداختین، سمت دیگه برعکسش بندازین. یعنی مثلا اینجا الان دیگه بالای شلوار، اینجا پای شلوار قرار میگیره. الگوها رو به صورت چپ و راست بندازین که بتونین از متراژ پارچه‌تون، از پهنای پارچه‌تون حداکثر استفاده رو بکنید. خب حالا باید فاق این شلوارها رو بدوزم. یکی از شلوارها رو همینطور به رو میذارم، یکی دیگهش رو برعکس میکنم به این صورت. حالا اینی که رو هست رو داخل اینی که به پشته میذارم. ببینین داخل همدیگه میکنمشون. من سعی میکنم تمام نکات رو حین دوخ بهتون بگم، هرچند که آموزش ها ممکنه طولانی بشه، چون هدفم از روز اول که این کانال رو راه انداختم این بود که کانال خیاط شو تبدیل بشه به یک دانشگاه خیاطی برای شما، تبدیل بشه به یک دایره المعارف خیاطی که شما هر وقت نیاز داشتین نکته‌ای تکنیکی رو یاد بگیرین، بیاید توی این کانال بگردید و آموزش مورد نظرتون رو پیدا بکنین. و از اینکه توی یک سالی که گذشت همراه من بودین با پیام‌های قشنگتون، با کامنت‌های پرمهرتون، که من به جرئت میتونم بگم عمر کانال 1 ساله و توی این 1 سال من شاید 99.9% کامنت هایی که گرفتم تمام انرژی مثبت بود، تمام کلام زیبا بود. شاید 1-2 تا از این همه کامنتی که اومده بود کامنتی بود که حالا مورد رضایت دوستی نبوده، ولی همیشه شما به من لطف داشتید و به من انرژی دادین و به عشق شما تا زمانی که زنده‌ام تلاش میکنم تا با همدیگه رشد کنیم. خب ببینید من شلوار رو دو تا پای شلوار رو توی همدیگه گذاشتم. حالا قشنگ این لبه ها رو به همدیگه فیکس میکنم. این فاق رو ببینید به چه صورت میشه. توی فاق قرار دادم، فاق رو فیکس میکنم، یه دوخت از روش میرم و در نهایت سردوزش میکنم. ببینید به چه صورته، به این صورت در میاد. از اینجا تا اینجا رو قشنگ اول لبه ها رو فیکس میکنم. اصلا نکشید، اصلا به هیچ عنوان. اگر دیدین یک قسمتتون مثلا اینجوریه، یه قسمت بالاتر یه قسمت دیگه است، سعی نکنید با کشیدن اون یکی تکه اینها رو به هم برسونید و بعد فاقتون رو لیویردار کنید. شاید توی برشتون اشتباه کرده باشین. قشنگ دوتا رو روی هم دیگه بدون هیچ کششی بخوابونید، فیکس کنید و بدوزید. فاق رو دوختم، تمیز دوزی داخلش رو انجام دادم، درس‌ها رو به یک سمت خوابوندم و اتو زدم. حالا میخوام کمری رو بدوزم به این شلوار. شلوارهای کمرکش چند مدل هستن. یک مدل شلواری که کامل در قسمت جلو و پشت شلوار ما کش داره، مثل این مدل شلوار که قسمت جلو و پشت کلا کش دوزی شده، که قبلا دوخت این مدل کش دوزی به شلوار رو بهتون آموزش دادم. لینک آموزش پایین هست، ویدیو بالا صفحه دارید مشاهده میکنید. یه مدل دیگه هم هست که فقط قسمت پشت کش داره. ببینید توی این مدل فقط قسمت پشت شلوار کش داره. به اینها شلوارهای پشت کش میگیم و قسمت جلو دیگه کش نداره. این مدل کش دوزی رو هم قبلا آموزشش رو توی آموزش این شلوار بگ بهتون دادم. 0 تا 100 این شلوار بگ رو آموزشش رو دادم. لینک اون آموزش پایین هست، ویدیو رو بالای صفحه هم مشاهده میکنید. اما ببینید ایرادی که این مدل کش دوزی داره، بعد از یه مدت این قسمت جلوی شلوار شما حالت لقی پیدا میکنه. بر اثر زیاد استفاده کردن و شستن این قسمت ها حالت لقی پیدا میکنه و روی کمر خوب نمیخوابه. امروز میخوام یه مدل دیگه کش دوزی بهتون یاد بدم که این مشکل توی اون مدل برطرف میشه. برای این مدل کش دوزی شما باید بیاین اندازه کمری شلوارتون رو به دست بیارین. میتونین کمر شلوارتون رو به صورت یک نوار یک تکه داشته باشین، یعنی کل قسمت کمری شلوارتون رو اندازه بزنید، یک نوار یک تکه به اندازه دور کمرتون داشته باشین. نوار فقط از قسمت پشت یک درس بخوره. میتونید هم قسمت جلو رو جدا کمری براش داشته باشین، قسمت پشت رو هم جدا کمری داشته باشین و فقط از پهلوها
درز بخوره. دیگه بستگی داره به متراژ پارچتون، ولی من 2 تکه رو بیشتر میپسندم که این قسمت ها یک درز بخوره. یک نظم به نظر من تو مدل هایی که پشت شلوار کش میخوره و جلوش کش نداره، اگر که کمریتون 2 درزه باشه یه نظم بیشتری داره کمریتون. خب حالا چه کار کنم؟ میام اندازه قسمت جلو و قسمت پشت رو جداگونه حساب میکنم اگر که میخوایم 2 تکه داشته باشیم. اگرم 1 تکه که به صورت یکسره و کلی شما دور کمرتون رو اندازه میزنید. چون ما الگوی پشت و جلو رو بر یک اساس کشیدیم، قسمت جلو و پشت شلوارتون زیاد نباید با هم تفاوت داشته باشه، ولی قسمت پشت به خاطر این مقداری که اومدیم اینجا رفتیم هلال کردیم و بیشترش رفتیم بالا و بیشترش کردیم، به خاطر این شیب ممکنه مثلا نهایتا 1 الی 1.5 سانت قسمت پشت از قسمت جلو بیشتر باشه. پس دقیق اندازه بزنید. وقتی اندازه زدید 2 تا نوار آماده می کنید. نوارها حتما باید لایکوبی شده باشن. من قسمت جلو رو از این درز تا این درز حساب کردم، اندازه زدم، 1 نوار به بلندی این اندازه در آوردم. این نوار رو لایی کردم. پهناش چقدر باشه؟ پهنای کش مورد نظرم رو میتونین کش پهن داشته باشین، میتونین کش باریک. کش پهن زیباتره. من کش 5 سانت استفاده کردم. این پهنای کش رو ضرب در 2 به اضافه 2 میکنم، میشه 12 سانت. پس پهنای این کمری میشه 12 سانت. 1 سانت از طرفین زاپاس دوخت گذاشتم. این رو میذارم برای قسمت جلو، روش هم مینویسم جلو که اشتباه نکنم. برای قسمت پشت هم همینطور. اندازه قسمت پشت از این درز تا این درز رو در قسمت پشت قشنگ اندازه بزنید. ببینید وقتی میخواین اندازه بزنید، متر رو اینجوری نذارید و اندازه بزنید. قراره که این کمری به این صورت سوار بشه. ببینید قراره کمری اینجوری روی شلوارتون دوخته بشه. پس نیایید متر رو صاف بذارید اندازه بزنید، چون اینجا که فرم صاف نداره، یک مقدار هلال داره. در قسمت پشت هم همینطور. متر رو اینجوری قشنگ بذارید به این صورت. ببینید من دارم به چه صورت اندازه میزنم، بدون اینکه پارچتون رو بکشین. پارچه رها و آزاد، مترم رها و آزاد. این رو اندازه میزنید. برای قسمت پشتم اندازش رو میزنید، دوباره نوارتون رو لای میزنید. پس طولش میشه به اندازه قسمت پشت کمر به اضافه از طرفین 1 سانت زاپاس دوخت. پهناش هم هر پهنایی که برای جلو در نظر گرفتیم که متناسب با کش هست. خب حالا کش رو هم بیایید حساب بکنیم و بعد دوختاش رو انجام بدیم. من میخوام برای اینکه قسمت جلو خوب وایسه و به مرور زمان اون لقی رو پیدا نکنه، برای قسمت جلو هم کش بذارم، ولی کش بدون کشش. یعنی چی؟ یعنی من میام سر کشم رو میذارم اینجا که دیگه زاپاس دوخت دوخته میشه، کاری بهش ندارم. از بعد از زاپاس دوخت کش رو میذارم به این، بدونی که کش رو بکشم. ببینید بدونی که کش رو بکشم تا اینجا که زاپاس دوختم تمام میشه. این میشه برای قسمت جلو. برای اینجا یه علامت بزنم این رو. خب اینجا شد برای قسمت جلو. حالا برای قسمت پشتم میام از قسمت طولی این نوار رو تا میکنم. همون ابتدای کار ما نوارهامون رو که لای کردیم آماده کردیم، از قسمت عرضی به این صورت یه تا میزنیم. حالا میخوام نصف این رو پیدا بکنم. نصف این رو پیدا میکنم تا اینجا که برای قسمت جلو بود. از اینجا به بعد میذارم، زاپاس دوخت رو در نظر نمیگیرم. نصفش هم میشه اینجا. این هم میشه نصف برای قسمت پشت. پس برای قسمت جلو کامل، برای قسمت پشت نصف. حالا بعضی از کش‌ها کشسانیشون خیلی ضعیف، خیلی کمه، خیلی کش‌های سفت و محکمی هستن. شما وقتی نصف رو انتخاب کردین، بیاین نصف روی روی بلندی کمریتون هم اندازه بزنین. ببینین اصلا انقدر کش شما کشسانی داره، چون بعضی از کش‌ها واقعا خشکن و جنس خوبی ندارن. خب من این سر رو، این علامت رو میذارم اینجا، کش رو میکشم. ببینین زیاد کش من وقتی به اینجا میرسه، ببینین چه فرمی میشه. انگاری زیاد کشسانیش خوب نیست. میتونن یه مقدار بیشتر، 1 سانت 2 سانت علامتم رو بیشتر کنم. پس حواستون به این نکته هم باشه. الان دوباره این علامت رو میذارم اینجا، میکشم. ببین الان کشسانیش خوب شد، ولی اگه تو حالت قبلی بود ببینین اینجا رو کشم دفرمه میشد. ولی اینجا الان قشنگ تا این علامت میاد و کشسانی خوبی داره. خب 2 سانت زاپاس دوخت روی کش میذارم. کش رو
قیچی میکنم. سعی کنین وقتی که کش رو قیچی میکنین این قسمت رو یه فندک بگیرین که کشتون ریش ریش نشه. ببینید اینا همه ریزه‌کاریه که بهتون میگم. اینجا رو فندک بگیرین که این کش دیگه اصلا ریش ریش نشه. حالا باید دیواره های کمری رو بدوزیم. رو به رو قرار میدیم. این دیواره ها رو به همدیگه میدوزیم. درزش رو باز میکنیم به صورت درز باز. اتوش رو انجام بدین. تمام این مراحل خیلی ساده. این دو سر کش رو هم به این صورت روی همدیگه میذاریم و این قسمت رو میدوزیم. یه دوخت عمودی به این صورت روی این میریم. چند تا دوخت عمودی اینجوری برین که این محکم باشه. من این دوختا رو انجام میدم و میایم که کش رو وصل کنیم به کمری. دیواره ها رو دوختم، درز باز رو اتو کردم. شما اگر کمریتون یک تکه باشه فقط یه دونه درز در قسمت پشت دارین. کش رو هم به این صورت دوختم. همیشه من کش ها رو به این صورت میدوزم که محکم باشه. حالا کاری که میکنم اینه که ببینید من روی کمری قسمت جلو رو مشخص کردم. میام این قسمتی که دوختم رو، این درز کش رو میذارم روی درز پهلوی کمر. یکی از این درز ها میذارم. قشنگ ببینید من اینجا یک خط تا داشتم، کمریم رو از وسط تا کردم. میام این کش رو میچسبونم به این خط تایی که دارم. اینو اینجا فیکسش میکنم. حالا میخوام این کش رو روی قسمت جلو بدوزم بدون اینکه کشش بدم. ببینید به چه صورت میام. پایه چرخ رو میذارم وسط. حالا شروع میکنم این کش رو بدون اینکه بکشم میچسبونمش به این خط بالا. ببینید به این خط تا کش رو میچسبونم به این خط تا. از وسط یه دوخت میرم. این پایینم باید به اندازه اون 1 سانت زاپاس دوختی که داشتیم فاصله باشه. خب من یه دوخت روی این کش میرم. ببینید من اصلا کش رو نمیکشم. کش رو رها گذاشتم چون برای قسمت جلو نباید ما برای کشمون کششی داشته باشیم. پس حواستون باشه باید به قسمت جلو دوخته بشه. خب این کار رو تا کجا انجام میدم؟ تا این یکی درز دوخت. ببینید ما دیواره کمریمون 2 تا درز داشت از این پهلو تا اون پهلو. ولی اگر که کمری شما یک تکه است و یک درز دارین باید محدوده کمر جلوتون رو روی کمریتون علامت بزنین که بدونین از کجا تا کجا برای کمری قسمت جلوی. خب من دقیقاً تا این خط درز کشم رو میدوزم. حالا از اینجا به بعد رو ببینید، از اینجا به بعد باید کش کشیده بشه و این کش تنظیم بشه بین کمری قسمت پشت. پس ببینید از اینجا به بعدش رو دیگه میکشم و حواسم هست که لبه بالای کش مماس باشه با خط تای بالایی. همیشه برای دوخت کش، برای اینکه کشش مرتبی داشته باشین، کش رو هم از قسمت جلو و هم از قسمت پشت بکشید. ببینید این قسمتی که الان چین داره رو موقع وصل کردن به کمر شلوار رو میدیم به سمت زیر. اصلا نگران این خط دوخت نباشید. حالا این رو تا میکنم. ما خط تا داشتیم دیگه، از محل خط تا این تا رو برمیگردونم. این قسمت کمری رو اول درز رو قشنگ تنظیم میکنم. ببینید درز قشنگ میاد روی درز. اینجا رو سوزن میزنم، مرتبش میکنم. اینجا رو هم همینطور درز روی درز. ببینید کج نذارید، مثلا اینجوری نذارید. قشنگ 2 تا درز لب به لب همدیگه بشن. خب حالا دوباره قسمت جلو رو ما 1 سانت زاپاس دوخت داشتیم. میتونید دیگه اینجا از پایه تک شاخ استفاده کنین که دوختتون دوخت خوب و تمیزی در بیاد. خب ببینید من به اندازه زاپاسی که داشتم 1 سانت این پایین رو میدوزم. قسمت جلو رو بدون کشش میدوزم. اصلا کش رو نمیکشم، فقط فیکس میکنم که این لبه ها روی همدیگه باشن. میتونید قبلش سوزن بزنید.
و حواسمونم باشه که کش رو درگیر دوختمون نکنیم. خب حالا از اینجا به بعد رو دوباره میکشیم و میدوزیم. ببینین از این قسمت، از این درز به درز که رسیدم تا درز جلو رو نکشیدم، از درز جلو به بعد رو دیگه میکشم و میدوزم. هم کاری که برای مرحله اول دوختمون انجام دادیم. کمری که آماده شد وصلش میکنم به شلوارم. قسمت جلو رو مشخص میکنم کدام قسمت، حواستون باشه جا به جا ندوزین. این قسمتی که یه مقدار بالاتر بود برای قسمت پشته. وسط قسمت جلو رو، وسط کمری جلو رو پیدا میکنم. اول این قسمتی که کشش رو نکشیدیم، این قسمت صاف دیگه مشخصه، اینجا قسمت جلوه. وسطش رو مشخص میکنم، یه علامت میزنم. وسطش رو باید بذارم روی خط مرکز جلو، این فاقی که دوختیم روی این خطه بذارم. خب حالا چجوری بذارم؟ ببینین این قسمتی که روش دوخت نداره روی کمری شما باید باشه که این دوخته، این خط دوخت پیدا نشه. پس این قسمت که روی رو رو به رو قرار میدم. ببینید الان این علامت رو میذارم به رو، این علامتی که دارم رو میذارم روی این خط درز فاقم. الان رو به رو قرار گرفت، داریم از روی شلوار کمری رو میدوزیم، این رو سوزن میزنم. خب حالا این درز رو میذارم روی درز این سمت، قشنگ درز به درز. این یکی درز رو هم میذارم توی این درز. قشنگ چک میکنم که درز روی درز باشه. حالا دور تا دور کمری رو فیکس میکنم به دور شلوارم، اصلا بدون اینکه بکشم، چون ما کمری رو سایز شلوارمون گرفتیم. قسمت پشتم همینطور. قسمت پشت رو حالا باید بکشم و فیکسش بکنم. قسمت مرکز پشت رو پیدا میکنم، روی مرکز پشت شلوار، روی شلوار محل اتصال فاقها. حالا میکشم و فیکس میکنم. برای دوخت کمری به شلوار سعی کنید از پایه تکشاخ استفاده کنید. این پایه ها هم برای چرخهای راست دوز هستن، هم برای چرخهای خونگی. این پایه ها رو داشته باشین که موقع دوخت مثلا کش به کمری شلوارتون یا مغز دوزی ها بتونید ازش استفاده کنید. خب از این قسمت درز جوری که کمری به سمت خودم باشه میام و پایه رو میچسبونم به دیواره کش. الان اینجا با دستم یا با یه ابزار کنترل میکنم. ببینیم قشنگ این پایه چسبید به این دیواره کش. اینجوری دیگه حرکت رو از کش بعداً توی کمری شلوار میگیرم. قسمت جلو بدون کشش دوخته میشه. به دست رسیدم به محدوده کمری پشت وارد شدن، حالا دیگه میکشم و این بار با کشش کمری و شلوار متصل میکنم. فقط حواستون باشه که کمری و شلوار لباسشون مماثل هم دیگه باشن. کمری شلوار رو دوختم و تمیز دوزیش رو به این صورت انجام دادم. به همین راحتی شلوار بگ ما آماده شد. این شلوار بگ پاخور بسیار زیبایی داره و خیلی راحته. امیدوارم بدوزید و لذتش رو ببرید. برای قسمت پایینش من چون پارچم خیلی نازکه به اندازه زپاس دوختی که داشتم تا زدم به سمت داخل و یه دوخت از رو پایین شلوارم رفتم. شما اگر پارچتون یه مقدار ضخیمه میتونین دیواره های شلوارتون رو، پهلوی شلوارتون رو، این قسمت رو به صورت قلفتی بدوزین. توی ویدیوی بالا بهتون یاد دادم که چجوری درسای پهلو رو به صورت قلفتی بدوزین. اگه دوست دارین قلفتیش کنین ویدیوی بالا رو ببینید.